سلام به تو، هم دل دور یا نزدیک. من یک دختر افغانم، با صدایی که از کوچه های کابل، از بادهای هرات، از کوه های بامیان و از دلتنگی های قندهار می آید. در اینجا شعر می خوانم، نه فقط با زبان که با جان. شعر برای من فقط نوشتن نیست، نفس کشیدن است. در اینجا با زبان دری حرف دل میزنم، از غربت، از عشق، از وطن. من دختر خاکم و اینجا من و خاکم روایت من است برای تو که گوش دلت هنوز به زبان ما آشناست. هر واژه پرنده است از آشیانه دلم که راه وطن را بلد است. اگر دل به شعر داری و به خاک، بیا، اینجا صدای ما خاموش نمی ماند.